بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در تلویزیون شارجه. امیدوارم که هر جا که هستید صحیح و تندرست باشید و در برنامه‌ای که تقدیم حضورتون میشه با عنوان امت میانه رو با ما همراه باشید. در احادیث نبوی مثل اونچه که ما در آیات قرآنی نمونه های متعددی رو از تأکید بر میانه رو بودن، معتدل و اعتدال رو حفظ کردن داشتیم، به همین صورت در سنت نبوی هم موارد عدیدی رو داریم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر این موضوع تأکید میکنن و در مواردی که برخی از افراد رو میبینن که از این چارچوب اعتدال بیرون رفتن یا دچار نوعی اختلال در رفتار دینی خودشون شدن یا از فهم و ادراک کاملی در این زمینه محروم موندن، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میان اونها رو تذکر میدن، تأکید میکنن بر اینکه حفظ کنن این ویژگی که ما به عنوان امت وسط یا میانه رو باید اون رو داشته باشیم و بهش پایبند باشیم. در سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم یکی از مواردی که با کثرت مشاهده می شده این بوده که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن که ما خیر بین امرین الا اختار ایسرهما ما لم یکن اثما. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هیچگاه بین دو موضوعی در موقعیت اختیار قرار نمی گرفتند مگر اینکه در بینشون آسانترینشون انتخاب میکردن تا زمانی که گناه نباشه. یعنی ما داریم یکی گناه و دوم عمل عبادی که پیروی از قرآن و سنت است. یکی داریم فرمان برداری و دوم نافرمانی. در بین این دو موضوع پیامبر صلی الله علیه و سلم سیرت اعتدال ایشون این بود که وقتی که براشون دو تا موضوع مطرح میشد و در هیچ کدوم از اینها گناهی وجود نداشت، اون که آسان تر بود رو انتخاب میکردن. این یکی از ویژگی های شاخصی بود که در واقع مصداقیت در اعتدال رو داشت. یعنی اون چی که به عنوان اعتدال برامون در سیرت تعبیر میشه اون چیزی هست که در واقع آسان هست، سختی و دشواری نیست. همونطوری که ما جعل الله علیکم فی الدین من حرج، الله متعال برامون در دین سختی و دشواری نذاشته. یرید الله بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. الله متعال براتون آسانی رو میخواد، سختی رو براتون، دشواری رو نمیخواد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در واقع تربیت شده وحی الهی بودند، در پرتو وحی الهی سخن میگفتند و عملشون از وحی گرفته شده بود، یا به طور مستقیم یا از وحی اخذ شده به طور غیر مستقیم.
به طور غیر مستقیم از وحی اخذ شده، یعنی الله متعال میگه یرید الله بکم الیسر، ایسر را انتخاب بکردن. فسبح بحمد ربک و استغفر، اللهم استغفر الله ربی و اتوب الیه. فسبح باسم ربک العظیم سبحان ربی العظیم. اینو عملا تطبیق میدادن، بذارید در رکوعتون، بذارید در سجدتون، در از اذکار عموم میگفتن بر حسب امر و نهی که وجود داشت. وقتی که الله متعال میگه یرید الله بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، پیامبر صلی الله علیه و باز هم وقتی که موضوعی مطرح میشد که اختیارات متعدد وجود داشت، اون چیزی که آسان تر بود اون رو برمیگزیدند. بر این اساس در این ضمن پیامبر صلی الله علیه و میفرمایند که ان الدین یسر، دین آسون هست. ولن یشاد الدین احد الا غلبه، در دین کسی شدت پدید نمیاره مگر که مغلوب بشه، نتونه، آخر دیگه ناتوان میشه. فسددوا و قاربوا و ابشروا و استعینوا. در این میان سعی کنید که راست بشید، درست برید و امور رو با هم پیوند بدید و امید رو ایجاد کنید، بشارت بدید. زیاد سختی و شدت رو و نفرت رو ایجاد نکنید. و استعینوا بالغدوة والروحة و شیء من الدجلة. کمک بجویید از موقعیت های مختلف، صبح، ظهر، شب، شرایط مختلفی که براتون پیش میاد برای عبادت، برای طاعت، برای نیکی، برای ذکر الهی. از اون شرایط استفاده کنید و سختی رو، شدت رو در عملکرد خودتون نداشته باشید. این رفتار میانه، برخورد میانه در حد توان موجب میشه که انسان در عملکرد خودش استمرار داشته باشه. اما وقتی که افراط کرد، شدت به خرج داشت، خب به طور طبیعی استمرار براش مشکل هست. عبدالله بن عمرو بن العاص از پیامبر صلی الله علیه و خواست، گفت میخوام قرآن رو ختم کنم، در چند روز ختم کنم خوبه. پیامبر بهش پیشنهادهای مختلفی دادن، از ماه شروع کردن 15 روز، به همین صورت 7 روز. گفت میتونن بیشتر از این. آخر گفت که گفتن 3 روز بیشتر از این دیگه حق قرآن ادا نمیشه. و ایشون هم در واقع شبها با قیام اللیل میگذرون تا اینکه بتونه این وظیفه‌ای که خودش بر گردنش انداخته رو پایبند بمونه. در اواخر عمرش میگه کاش که من این درخواست از پیامبر نمی‌کردم و این خودم مکلف به این موضوع نمی‌کردم که الان نمیتونم دیگه تحمل این طرز عبادت رو ندارم. در روایت امام حضرت انس رضی الله عنه میگن که 3 نفر نزد پیامبر اومدن، به خانه پیامبر اومدن و از عبادت در پیامبر از امهات المؤمنین پرسیدن. وقتی که امهات المؤمنین در ارتباط با عبادت پیامبر و زندگی شخصی پیامبر سخن گفتن که پیامبر با این مقامشون به این صورت وقت خودشون میگذرونن،
این نحن من رسول الله صلی الله علیه و سلم و قد غفر له ما تقدم من ذنبه و ما تأخر. ما کجاییم از پیامبر صلی الله علیه و سلم؟ نسبت پیامبر با اون مقامشون، قیام اللیلشون، عباداتشون اینقدر هست. ما که پیامبر گناهانشون، گناه پس و پیششون اصلا بخشیده شده است، گناهی ندارن که. فقال احدهم، یکی از اینها گفت اما انا فاصلی اللیل ابدا. یکی از اینها گفت که من دیگه کلا تمام شب رو بیدار میمونم تا اینکه بتونم جبران اشتباهات و خطاهای خودم رو بکنم. دومی گفت انا اصوم الدهر ولا افطر. من روزه میگیرم کل ایام رو، ایام سال رو، و اصلا هیچ روزی بدون روزه نمیمونم. و قال الثالث و انا اعتزل النساء ولا اتزوج ابدا. سومی هم گفت خلاص من از زنان خودم دوری میکنم، یا از ازدواج کردن دوری میکنم و کلا ازدواج نمیکنم به هیچ عنوان. مجرد میمونم تا اینکه مشغول نشم به امور زندگی و به معیشت و به خانه و فرزند و اینها. پیامبر بعد از این تشریف آوردن، فجاء رسول الله صلی الله علیه و سلم فقال انتم الذين قلتم كذا و كذا. پرسیدن شما این حرفا رو گفتید؟ اما والله انی لاخشاکم لله و اتقاکم له. من از همتون بیشتر خشیت دارم نسبت به الله متعال و از همتون بیشتر پرهیز میکنم، مراقب باشم هستم. ولکنی اصوم و افطر. روزه میگیرم و روزهایی رو هم بدون روزه میگذرونم. اصلی و ارقد. نماز شب میخونم و در این حال میخوابم و شب. و اتزوج النساء. و ازدواج میکنم. فمن رغب عن سنتی فلیس منی. اون کسی که از سنت من دوری کرد یا نسبت به سنت من بی‌رغبتی کرد، در واقع از من نیست، از امت من نیست. عملکرد اینها یا تعهد اینها یا الفاظ اینها در راستای عملکرد عبادی بود، ولی از اونجایی که اعتدال مطلوب شرعی رو نداشت، پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن فمن رغب عن سنتی فلیس منی. اون کسی که از سنت من، از عملکرد من و راه رسمی که من براتون گذاشتم، از اون نسبت به اون بی‌رغبتی نشون داد و بی‌توجهی کرد، از من نیست. پیرو من اون کسی است که اونطوری که من میگم اونطوری انجام بده، اونطوری که من انجام میدم. من پیشگام هستم، من اسوه حسن هستم. من رو الله متعال معرفی کرده برای نشون دادن راه و رسم زندگی سالم و درست، و به همین صورت زیر نظر وحی الهی من تربیت شده هستم. اون کسی که شخصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم رو، سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم رو مد نظر خودش قرار نده و فکر بکنه که میتونه بدون در نظر گرفتن سیرت و سنت خودش راه و رسم و رفتاری رو پیش بگیره که اون رفتار موفقیت و خوشبختی رو در بر داشته باشه و رضایت الهی رو در بر داشته، در واقع این خطا هست، این اشتباه هست. به همین صورت در احادیث مختلفی اومده که پیامبر صلی الله علیه و سلم صحنه‌هایی رو می‌بینن و نسبت به اون صحنه‌ها در تصحیح اون صحنه‌ها یا در تصحیح اون رفتاری که در واقع در قالب دین هست ولی در مطلوب دین نیست، اعتدال درش نیست، وسطیت درش نیست، می‌بینیم که دخالت میکنن. عایشه رضی الله عنها ام المؤمنین میگن که دخل علی رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول الله صلی الله علیه و سلم بر من وارد شدن و عندی امرأتون، در نزد من یک زنی نشسته بود. پرسیدن که من هذه، ایشون کی هست؟
قلت فلانه، ایشون فلانی هست، لا تنام اللیل، شبشون کلا نمیخوابه. فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم، پیامبر صلی الله علیه و سلم بهش فرمودن، گفتن که علیکم من الاعمال ما تطیقون، از اعمال اون قدری رو بگیرید که طاقتشو دارید. فوالله لا یمل الله حتی تملوا، الله متعال هیچگاه خسته نمیشه، شما هستید که خسته میشید. و کان احب ذلك الی رسول الله صلی الله علیه و سلم الذی یدوم علیه، بهترین عمل کرد در نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم اون عمل کردی بود که صاحبش مداومت داشت، برش دوام داشت. انسانی کاری رو شروع کنه مدت کوتاهی و نتونه ادامه بده، این چیزی نیست که انسان در عملکرد خودش چارچوب اعتدال رو در واقع رعایت کرده. افراطی هست که تا یه مدتی میتونه ادامه بده، بعد از اینا خواهد تونست ادامه بده. این هم نمونه ای هست که در واقع تعبیر کنه نظر پیامبر صلی الله علیه و سلم در مواردی هست که افراد در عبادات خودشون دچار نوعی از افراط میشن و نمیتونن بعداً تحمل کنن و ادامه بدن. حضرت انس بن مالک رضی الله عنه میگن که دخل النبی صلی الله علیه و سلم مسجد فاذا حبل ممدود بین الساریتین، پیامبر صلی الله علیه و سلم داخل مسجد شدن، دیدن که یک تنابی بین دو تا از ستونهای مسجد آویزون هست. پرسیدن ما هذا الحبل، این تناب داستان چی هست؟ قالوا هذا حبل لزینب، این تناب مال زینب هست. فاذا فترت تعلقت، هرگاه که سست شد یا خسته شد نتونست سر پا بایسته، به این خودشو میبنده. فقال النبی صلی الله علیه و سلم حلوه، بازش کنید. فلیصلی احدکم نشاطه فاذا فتر فلیقعد، تا جایی که انسان قدرت داره، توان داره، انسان نماز بخونه، هر وقت که سست شد، ناتوان شد، بشینه. نمونه‌های مختلفی هست که پیامبر صلی الله علیه و سلم دخالت میکنن در رفتار عملکردی که در واقع از حیطه اعتدال و وسطیت بیرون هست. در چارچوب سنت نبوی و سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم تمام موقعیت‌های مختلف عملکردی رو انشاءالله خواهیم دید که در واقع تعبیر دقیقی از وسطیت و اعتدال رو در زندگی ما داره و یک دینی که مورد پسند الله قرار میگیره رو برامون در بر داره. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.